سلام دوستای عزیز و خوبم، حالتون چطوره؟ امیدوارم که خوب و خوش و سلامت باشید. توجه به اینکه الان فصل پاییزه و کدو حلوایی یا کدو تنبل فصلش هست، من تصمیم گرفتم طرز تهیه کیک کدو حلوایی رو براتون بذارم. این کیک فوق‌العاده خوشمزه است و طعمش متفاوت است از کیکهایی که شاید تا حالا خورده باشید. برای درست کردن کیک کدو حلوایی خب همونطور که می‌بینید نیاز به یک کدو حلوایی داریم. من به این شکل تیکه کردم، گذاشتم داخل قابلمه. 1 لیوان آب بهش اضافه میکنم و اینو میذارم روی اجاق گاز. از زمانی که جوش اومد 1 رو باید بذاریم که بپزه. در قابلمه هم میبندیم. کدو حلوایی پخته شده. من با چند بار امتحان کردم، کاملا نرم هست. اینو میذارم یه مقدار خنک بشه. گوشت کدو حلوایی رو از پوستش جدا میکنم. حلوایی که یه مقدار خنک شده میخوام گوشتش رو جدا کنم. حالا این کدوهای پخته شده رو که پوستش رو گرفتیم باید تبدیل به پوره کنیم. از این پوره تقریبا 1 لیوان برای کیکمون استفاده میشه. حدود 200 گرم. مقدارش رو برای کیکمون استفاده میکنیم. برای درست کردن کیک کدو حلوایی 2 تا تخم مرغ لازم داریم. یک لیوان شکر، 1 قاشق چایخوری دارچین، نصف قاشق چایخوری هم زنجبیل. حالا اینا رو با همزن برقی میزنیم تا کشدار بشه. حدود 2-3 دقیقه مخلوط تخم مرغ و شکر رو با همزن برقی میزنیم. حالا نصف پیمانه روغن بهش اضافه میکنیم. در حد مخلوط شدن اینو هم بزنیم. دویست گرم پوره کدو حلوایی داریم یا 1 لیوان پر. این رو هم اضافه میکنم. کنیم پیمانه آرد داریم. این آرد رو من الک کردم و حالا اضافه میکنم.
مطمئن شدید که گله‌های آرد داخل خمیرمون نیست، بگیریم پودر اضافه میکنیم. 2 قاشق چایخوری پر بگیریم پودر. وقتی که بگیریم پودر اضافه میکنیم دیگه نباید زیاد هم بزنیم. در حدی که بگیریم پودر با موادمون مخلوط بشه کافی. به این شکل خمیر کیکمون آماده شد. کف قالب رو با یه مقدار خیلی کمی روغن چرب میکنم. یه کاغذ روغنی کف قالب پهن میکنم. حالا مواد کیک رو میریزم داخل قالب. قالب رو چند بار روی سیخ کار می‌کنم که اگه حباب هوایی داخلش مونده باشه خارج بشه. حالا اینو میذارمش داخل فری که از قبل روشن کردیم با دمای 180 درجه سانتیگراد، طبقه وسط به مدت 45 دقیقه. بعد از 45 دقیقه با یک سیخ چوبی امتحان می‌کنیم. اگه کیک پخته شده باشه، یعنی سیخ چوبی تمیز از داخل کیک در بیاد، فر رو خاموش می‌کنیم. در غیر این صورت زمان بیشتری رو برای پخت در نظر می‌گیریم. اینم کیک کدو حلوایی خوشمزه‌مون که آماده شده. من از فر درش آوردم، بعد از اینکه خنک شد روش رو با پودر قند تزیین کردم. ممنون از همراهی شما دوستان عزیزم. تا یه ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.